مهمان کافه کتاب. من هانیه عزیزی هستم و ما قراره با هم خلاصه فصل 1 و 2 کتاب دوباره فکر کن اثر آدام گرانت رو بشنویم. همراه من باشید. فکر کردن. بیایید برای شروع این اپیزود با هم قصه شخصی به نام مایک لازاریدیس رو بشنویم. مایک یک انسان نابغه و خوشفکر و باهوشه که تونسته یه روزی یه جوری توی زندگی همه ما یه اثر بزرگ بذاره. شاید بپرسید چجوری؟ اون بلکبری رو به دنیای ما اضافه کرده. بلکبری اولین موبایلیه که میتونی باهاش ایمیلم چک کنی. قبل از اون فقط با تلفن‌ها میشد که پیامک یا همون SMS زد و زنگ زد. با وجود بلکبری همه چی تغییر میکنه و مایک هم با این موبایل پولدار و موفق میشه. همونطور که گفتم مایک خیلی خوشفکر و باهوش بوده، ولی تنها و شاید بزرگترین ایرادی که داشته این بوده که قدرت تجدید نظر نداشته. برای همین وقتی که نیروهاش و کارکناش بهش میگن که الان وقتشه که یه مرورگر بیای به گوشیامون اضافه کنی تا مشتریا بتونن از اینترنت هم استفاده کنن روی تلفن‌هاشون، اون مخالفت میکنه. میدونید این موضوع برای قبل از آیفون و گوشی‌های هوشمنده دیگه، ببینید واسه چه زمانی میشه. و خب حالا شما تصور کنید تو اون زمان گوشی بیاد که بشه باهاش ایمیل بزنید و میدونید دیگه این چقدر برای همه جالبه و سعی میکنن یه دونه ازش رو حداقل داشته باشن. حالا فکر کنید شخص نابغه‌ای که همچین چیز بزرگی به دنیا اضافه کرده بدون اینکه بیاد اونو ارتقا بده و یه مرورگر بهش اضافه کنه، سفت و سخت وای میسه و میگه نه، همینی که تولید کردیم خوبه، کار مردم رو راه میندازه و اینکه همین که میتونن ایمیل بزنن و کارمندا یه ایمیل روی تلفنشون دارن براشون کافیه. نیازی نیست ما اینترنت رو اضافه کنیم و اونو تبدیل بکنیم به یه کامپیوتر. اصلا این حجم از اطلاعات زیاد روی موبایل کارآمد نیست. حتی وقتی که آیفون وارد بازار میشه میگه که خیلی خوبه که این همه کار میتونه این گوشی انجام بده، اما هدف ما کارمندان فقط میخوان ایمیلشون رو چک کنن و با این آیفون‌های بدون کیبورد اصلا نمیشه ایمیل زد. تازه چیزی که وجود داره وقتی این همه برنامه بریزیم تو گوشی، عمر باتری هم کم میشه که خیلی بده. پس کلاً بیخیال همچین ایده‌ای باید باشه. این ناتوانی تو تجدید نظر کاری با بلکبری کرد که تو 5 سال همه جایگاهش از سهام بازار موبایل رو از دست داد و همش به خاطر نداشتن قدرت تجدید نظر مایک بود. این مثال برای نویسنده کتاب یعنی آدام گرانت خیلی مهمه، چون که قشنگ میاد قدرت تجدید نظر نداشتن رو برامون نشون میده. میدونید چرا ما نمیتونیم از مهارت تجدید نظر استفاده کنیم؟ آدام یکی از دلایلش رو خساست در فکر کردن میدونه. میگه که ما ترجیح میدیم یه دیدگاه ثابت که قبلا استفاده میکردیم و برامون یه جایگاه ثابت داره رو ادامه بدیم. دلیل دیگهش ترس داشتنه. ما میترسیم که بگیم عقیده های قبلیمون غلط بوده و عقیده های جدید رو باید باور داشته باشیم. میترسیم تیکه‌ای از وجودمون رو از دست بدیم، چون میدونید که این عقاید تبدیل شده به یه تیکه از ما. این کار اصلا ساده نیست، چون عقاید ما هر سال ریشه دارتر میشن توی وجودمون و ریشه این عقاید قدیمی رو زدن خیلی کار دشواریه. وقتی یه چیزی توی فکر ما تبدیل به عادت میشه، از بین بردنش دیگه اصلا کار راحتی نیست. کتاب میاد حرف زدن ما رو توی 3 نقش نشون میده که البته از صحبتای فیل تتلاک همکار آقای گرانت این نظریه برداشت شده. میگه وقتی ما حرفی میزنیم یا فکری میکنیم یا به عنوان موعظه‌گریم یا بازجوییم و یا سیاستمداریم. وقتی تو رفتار و حرفامون فکر میکنیم میفهمیم که توی کدوم یک از این نقشا داریم صحبت میکنیم. تفاوت این نقش‌ها هم توی رفتار ما نشون داده میشه. حالا بیایید بهتون بگم چه جوریه.
وقتی از عقاید و باورهامون دفاع میکنیم معمولا توی نقش موعظه‌گرمون هستیم. وقتی که در پی کشف کردن اشتباهات طرف مقابلی معمولا تو نقش بازجو ظاهر میشیم و مثل یه بازجو فکر میکنیم و حرف میزنیم و دنبال خطاهای طرف مقابلی. وقتی میخوایم تایید کسی رو بگیریم یا بقیه رو با خودمون هم نظر کنیم اون موقع دیگه تبدیل میشیم به یه سیاستمدار. نکتهش اینه که وقتی صحبت کردن خودمون رو بررسی میکنیم میبینیم که کدوم نقشیم. حالا چه ایرادی داره اصلا ما تو این 3 نقش باشیم؟ مگه چیش بده؟ بیایید بهتون بگم که چیش بده. بدیه این موضوع اینه که هر 3 نقش فکر میکنن همه چیزو میدونن. دقت کنید، هر 3 نقش فکر میکنن همه چیزو بلدن. چه تو نقش بازجو یا موعظه‌گر یا سیاستمدار صحبت کنی، هر 3 فکر میکنن که چیزی نیست که بلد نباشن. اما واقعیت این نیست دوستان. ما خیلی وقتا خیلی چیزا رو نمیدونیم. وقتی فکر کنیم همه چیزو بلدیم و حق اظهار نظر داریم، دیگه اون موقع به فکر عوض کردن عقایدمون نیستیم. چون که ذهنمون میگه تو نیازی نداره عقایدتو عوض کنی، سرچ کنی، چیز جدید یاد بگیری. تو همه چیزو بلدی. زمانی ما تجدید نظر میکنیم که بدونیم به اندازه کافی نمیدونیم. اطمینان بالا از خودتون نمیذاره که دوباره فکر کنید. این نقشای خوبی برای دوباره فکر کردن نیستن. حالا پس ما چه نقشی داشته باشیم که هم بتونیم نقش خوبی رو ایفا بکنیم، هم بتونیم قدرت تجدید نظر رو تو خودمون قوی کنیم؟ آدم میگه که ما باید دانشمند باشیم. دانشمند نه به اون معنایی که کسی که همه چی رو میدونستا، به معنای کسی که جوینده و جویای دانشه. دانشمند یعنی کسی که حقوق میگیره تا سرچ کنه، تجدید نظر کنه، دنبال چیزای جدید و درست بگرده. دانشمند بودن به معنای شغل نیست، یه سبک زندگیه. اگر میخواید دوباره فکر کردن رو تو زندگیتون استفاده کنید، بهترین نقشی که باید باهاش ظاهر بشید نقش دانشمنده. وقتی میرید تو مود دانشمند شدن، دنبال دانشی یاد میگیرید، به اطرافیانتونم یاد میدید. چرا اینو میگیم؟ چون نتیجه یه آزمایشه. آزمایشه چی بوده؟ بذارید واسهتون بگم. تو ایتالیا با یه آزمایش اومدن 2 گروه بنیانگذار استارتاپ حدود 100 نفر رو آموزش دادن. فقط اینا رو تو 2 گروه دسته‌بندی کردن که تفاوتش هم تو این بوده به یه گروه میگفتن بیزینس رو باید با عینک دانشمند ببینید، به همون معنایی که بهتون گفتم، یعنی باید استراتژیشون رو نظریه میدیدن و با مشتری‌ها صحبت میکردن تا فرضیه هاشون رو با آزمایش بسنجن. به یه گروه دیگه نه، همون روش آموزش معمول. بعد 1 سال دیدن اون گروه که به چشم دانشمند نگاه میکردن درآمد و موفقیت بالاتری داشتن. اونا میتونستن به راحتی عقیده رو تغییر بدن. یعنی همون آمادگی تغییر نظر دادن که مهمتر از پایبند بودن به نظر اولی است. حالا شاید براتون جالب باشه اینم بهتون بگم که باهوش بودن به معنای مهارت بالا داشتن نیست. یعنی چی؟ یعنی لزوماً قدرت فکری تضمین کننده چابکی فکری شما نیست. وقتی شما قدرت تجدید نظر نداری، زیاد مهم نیست که چقدر قدرت فکری داری. مهم اینه که شما بتونی نظرتو تغییر بدی. هر جا دیدی اشتباهه، فرمونو بچرخونی. تحقیقات نشون میده هر چقدر قدرت هوش بالاتر داشته باشی، بهتر میتونی داده ها رو تشخیص بدی، اما سخت‌تر میتونی داده ها رو تغییر بدی. به علت سوگیری ها ما نمیتونیم به راحتی تغییر نظر بدیم. بذارید یه داستان دیگه براتون تعریف کنم. اورسلا مرکز یه خیاط 52 ساله بوده که برای مشکلات سردرد و سرگیجه میره کلینیک. البته بعدها مشکلش بیشتر هم میشه و کار به جایی میرسه که حتی در ورودی اتاقش رو هم نمیتونه تشخیص بده. اورسلا برای دکتر اتریشیش هم یه مورد عجیب بوده واسه گابریل آنتوان. وقتی آنتوان قیچی روی میز رو به اورسلا نشون میده،
اورسلا میگه که میدونم یه چیزی روی میزه و اصلا هیچ جوره نمیپذیره که بیناییشو از دست داده. اون خیلی واضح تو دیدارش مشکل داشته، به طوری که نمیتونسته درست راه بره، اما باور داشته که میبینه. بعد از مدت‌ها یه پزشک به نام سنکا این پدیده رو توصیف میکنه. اون از خانومی میگه که نابینا شده اما علت ندیدنش رو تاریک بودن اتاق میدونسته و بعدها در متون پزشکی با عنوان سندرم آنتوان ازش یاد میکنه. چرا این مثال رو براتون گفتم؟ همه ما نقاط کوری تو دانش و عقایدمون داریم و خبر بد اینه که اون نقاط نمیذارن ما بپذیریم که نابیناییم. تو رانندگی به ما یاد میدن نقاط کورمون رو بشناسیم و به کمک آینه و حسگر اونا رو از بین ببریم. اما تو زندگی واقعی مغز ما به این ابزار مجهز نیست. خودمون باید این نقاط کور رو بشناسیم و بر اساس اون نگاه مجددی به تفکراتمون بندازیم. کتاب برای ما با ذکر یه مثال 2 سندرم رو نام میبره. اولیش میگه شما هم هواداران فوتبال رو دیدین که فکر میکنن اطلاعاتشون از مربیان کنار زمین بیشتره. اینا دچار سندرم منتقد بیرون گودن و اعتماد به نفسشون از شایستگیشون بیشتره. در مقابل این سندرم چه سندرومیه؟ افرادی با سندرم دغل‌باز. اونا همیشه شایستگیشون از اعتماد به نفسشون بیشتره. شاید براتون عجیب باشه که بگم ما هرچی جاهل تر باشیم قدرت نظر دادن 100% در مورد یه موضوع بیشتر میشه. وقتی فکر میکنی در مورد موضوعی بیشتر میدونی احتمال اینکه کمتر بدونی بیشتره. اینجور مواقع سوگیری من جانبدار نیستن به وجود میاد. ما باید تلاش کنیم فعالانه عقایدمون رو رد کنیم. یعنی خودتون تلاش کنید عقاید خودتون رو نقض کنید. اونا رو به چالش بکشید. بعد این مدت ببینید اون عقاید هنوزم درسته. ارزش داره ازشون دفاع کنید. و کتاب تأکید زیادی روی دانشمند بودن داره. موعظه‌گر و بازجو و سیاستمدار اجازه تغییر نظر ندارن. اگه اونا بخوان نظرشون رو تغییر بدن که نشونه ضعفشونه. اما دانشمند اگه نظرش رو تغییر بده نشونه قدرتشه. نشون میده یه قدم به هدف نزدیکتر شده. این بازنگری یه چرخه داره. بذارید براتون چرخش رو بگم. اول شما ته ذهنت به این نتیجه میرسی که نمیدونی. یه جور تواضع و فروتنی. بعد این ندونستن باعث تردید میشه. تردید باعث کنجکاوی و کنجکاوی هم باعث کشف میشه. و بعد از کشف دوباره میرسیم به فروتنی. وقتی ته ذهنت بدونی که نمیدونی میتونی یه لیست از چیزهایی که نمیدونی واسه خودت بسازی. این لیست شامل همه چیزا میشه. مثلا از این که چرا نمیدونی خودتو چجوری قلقلک بدی یا خیلی چیزای دیگه. اینا همش باعث کنجکاوی میشه و در آخرم که گفتم این چرخه میرسه به فروتنی. اما کسی که فکر میکنه میدونه چرخشش این میشه. الان براتون میگم. اول یه غروری داره، بعد ثبات رأی، بعد سوگیری‌های تایید، در آخرم دوباره همون تایید. چرا میگیم فروتنی خوبه؟ چون باعث بیشتر یاد گرفتن و جلو رفتن میشه. متفکران بزرگ هیچ وقت تردیداشون رو قایم نمی‌کنن، چون حس دغل‌باز بودن بهشون دست میده. اونا همیشه تردید دارن، چون میدونن همه ما تا یه مقداری نابینا هستیم و اونا به خودشون لازم میبینن دیدشون رو قوی کنن. این افراد هیچ وقت در مورد دانسته هاشون دروغ نمیگن. همیشه فکر میکنن که هیچی نمیدونن. یکی از نشونه های یادگیرنده های مادام العمر اینه که برخوردشون با هر شخص جدیدی رو حاوی کلی نکات آموزنده میدونن. تکبر باعث میشه ضعف هامون رو نبینیم، اما فروتنی اونا رو برامون واضح میکنه و فروتنی همراه ما با اعتماد به نفسی که داریم کمک میکنه به ضعف هامون غلبه کنیم. شما با من خلاصه فصل 1 و 2 کتاب دوباره فکر کن رو شنیدید.
هفته بعدی خلاصه از فصل 3 و 4 کتابو میشنویم و امیدوارم که تا اون موقع روزگار بکام باشه. تا هفته بعد، خدا نگهدار.